سلام رفقا، خوش اومدید به اپیزود چهارم از ویژه برنامه جام جهانی. در این اپیزود قرار 5 شهر و 5 تا استادیوم میزبان جام جهانی در سال 2026 رو بررسی کنیم و هر اطلاعاتی که داریم رو براتون به اشتراک بذاریم. مثل روال گذشته کیارش رو داریم از چنل کیامدیا در کنارمون. امیدوارم که حالش هم خوب باشه. سلام کیارش جان، اگر صحبتی داری با بچه ها حتما بشنویم عزیزم. درود سامان جان. امیدوارم همه دوستان خوب و خوش باشن. یه درود میفرستم به همه مخاطبای عزیزت و همینطور مخاطبای کیا مدیا. در خوشحالم که ادامه مسیر رو کنار هم دیگه هستیم. امروز اون دو تا شهری که از کشور کانادا میزبان بازی هستن و سه تا شهری که از کشور مکزیک هستن و سعی میکنیم بررسی کنیم با ورزشگاهاش و بریم جلو ببینیم چی میشه. من در خدمتتونم. خدمت که از ماست. من وحشتناک استرس این 3 تا شهر لعنتی مکزیکو دارم. اسما خیلی خاصه و یکیشو امیدوارم تصمیت های پاره نکنم. پیشا پیش دارم میگم اگر رد کنم یعنی واقعا گل کاشتیم توی گفتن این اسما و القاشون، چون حالا قبل از لایو داشتیم با کیارش هم صحبت میکردیم. خب زبانشون بیشتر اسپانیاییه، درسته کیارش؟ بله دیگه، مکزیکی ها اسپانیولی صحبت میکنن و تلفظاشون یکم برای ماها سخته، مخصوصا اینکه خب خیلی مثل اسمای دیگه انگلیسی برامون تکرار نشده. دقیقا. خب قبل از اینکه بریم سراغ 5 تا شهر پایانی که همونطور که کیارش عزیز گفتن که 2 تاش در کانادا از 3 تا هم در مکزیک، میخواستم ازتون خواهش کنم که لایک ویدیو فراموش نشه، انرژی به ما بدید، کامنت هم برامون بذارید. ما از این ویدیو که آپلود میشه از دقیقا فردا شبش که میشه یک شنبه ساعت 9 شب به وقت ایران، ما سعی میکنیم هر شب دیگه لایو داشته باشیم و توی لایوا قراره که کشورها، یعنی هر شب 2 تا کشور رو قراره معرفی کنیم. حالا خیلی از خیلی متفاوت تر از بقیه جاهایی که تا حالا شنیده باشید، یعنی شنیدید و خواهید شنید. ما خیلی ریزه ها رو قراره که تو اون ریزه کاری ها کار کنیم، بیایم جزئیات رو بیشتر بررسی کنیم و فقط به کلیات نپردازیم. اگر موافقی کیارش جان، نکته‌ای داری درباره لایو یک شنبه؟ اگر دارید یک کوتاه بگو که بریم سراغ ویدیو. نه دیگه، خیلی خوب شما توضیح دادی. از یه شنبه تا روز قبل از افتتاحیه دیگه هر روز دو تا کشور رو معرفی میکنیم و همونطور که گفتی با همه جزئیات رو با عینک دیگه ای سعی میکنیم نگاه کنیم که بتونیم جامع و کامل یه چیز هم به درد بخور باشه، هم جالب باشه، یعنی ارزش داشته باشه وقتمون رو بذاریم، هم برای خودمون که داریم اجرا میکنیم، هم مخاطبایی که وقت عزیزشون رو میذارن و کنارمون میمونن. بتونیم کنار هم یه جمع دوستانه بریم جلو. همون کنار هم بودن ها میتونیم کلی هم خاطره باهاش درست کنیم. آره، من امیدوارم که بچه های مخاطبای مخصوصا چنل ساماشو و کیامدیا حتما توی لایو حضور پیدا کنید. این حضور شما باعث انگیزه میشه برای ما. قطعا بیدرنگ بریم سراغ اولین شهر از کشور کانادا، از این 5 تا شهر پایانی. شهری که واسه ما ایرانیا باز خیلی آشناس، اسمش تورنتو یا همون تهرانتو هم، حالا یعنی لقبیه که ما ایرانیا بهش دادیم. ایرانیایی که خیلی کامیونیتی بزرگی داریم ما توی کانادا که مخصوصا تورنتو. کیارش جان، داستان زیبای تورنتو رو بشنویم از شما. تورنتو شاید بیشتر از هر شهر دیگه‌ای در آمریکای شمالی شبیه این باشه که تمام جهان آروم آروم داخل یک شهر جمع شده. اینجا شهریه که هیچ وقت فقط متعلق به یه فرهنگ نبوده.
وقتی در خیابوناش راه میری خیلی سریع اینو حس میکنی که توی بلوک بوی غذای خاورمیانه‌ای میاد و چند دقیقه بعد وارد محله‌ای میشی که کاملا حال و هوای شرق آسیا رو داره. چند خیابون اون طرفتر صدای موسیقی لاتین یا آفریقایی شنیده میشه و مردمی با اون پس زمینه میبینی. و عجیب اینجاست که همه این دنیاهای مختلف کنار هم کار میکنن. شاید برای همین تورنتو بیشتر از اینکه شبیه یه شهر کلاسیک آمریکای شمالی باشه، شبیه نسخه کوچیکی از کل جهانه. اما چیزی که شهر رو خاص میکنه فقط این تنوعش نیست، نوع آرامشیه که توی اون وجود داره. برخلاف خیلی از کلان شهرهای عظیم دنیا که مدام میخوان قدرتشون رو نشون بدن، تورنتو معمولا آرومتر به نظر میرسه. آسمون خراش ها هست، اقتصاد بزرگ هست، رسانه و پول هم هست، ولی شهر هنوز نوعی نظم انسانی و قابل زندگی بودن رو برای خودش حفظ کرده. انگار تورنتو بیشتر از اینکه بخواد فریاد بزنه ترجیح میده خودش باشه. شاید همین روی فوتبال هم تأثیر گذاشته، چون فوتبال در تورنتو بیشتر از هر چیز فوتبال مردم مهاجره. میلیون ها نفری که از کشورهای مختلف عشق به فوتبال رو با خودشون وارد این شهر کردن و بعضیا با پیراهن تیم ملی کشورشون بزرگ شدن، بعضیا با باشگاه‌های اروپایی و بعضیا با خاطرات جام جهانی. و حالا همه اون خاطره ها و کودکی ها در جام جهانی 2026 داخل همین شهر به هم میرسن. وقتی مسابقه ها شروع بشه احتمالاً تورنتو حتی جهانی بزرگتر از همیشه میشه. پرچم کشورها به چیزی که اونها عادت دارن از بالکناشون آویزون میشه و خیابونها پر از زبونهای مختلف میشه و شهر برای چند هفته تبدیل به نقطه‌ای میشه که دنیای خودش رو از دور توی اون مشاهده میکنه. اما شاید جالبترین بخش ماجرا این باشه که تورنتو اصلا لازم نیست برای جهانی بودن تلاش کنه. این شهر سالهاست جهانی بوده و اینو به خوبی یاد گرفته و برای همین جام جهانی در تورنتو فقط یه رویداد ورزشی نیست، بیشتر شبیه لحظه‌ایه که تمام فرهنگ هایی که سالها کنار هم زندگی کردن تو این شهر ناگهان یه زبان مشترک پیدا میکنن به اسم فوتبال. مرسی، ممنون ازت. اطلاعات شهر تورنتو رو که حالا من میخوام واسهتون بگم. بزرگترین شهر کاناداست. یکی از چند فرهنگی ترین شهرهای جهان محسوب میشه تورنتو هم. این شهر در استان اونت... اونتا... اونترا... وای. اونتاریو و کنار دریاچه قرار دارد و مرکز اقتصادی، رسانه‌ای و فرهنگی کاناداست. جمعیت این شهر بیش از 6.5 میلیون نفر گفته میشه. زبان اصلی انگلیسی، زبانهای رایج دیگر فرانسوی و دهها زبان مهاجران. واحد پول دلار کانادا هستش. تورنتو یکی از مهمترین شهرهای آمریکای شمالی محسوب می شود و سالهاست مقصد مهاجران از سراسر جهان بوده است. آب و هوای تورنتو 4 فصل کاملا مشخص دارد: تابستان‌های گرم و مرطوب، زمستان‌های سرد و برفی، بهار و پاییز معتدل و رنگارنگ. زمستان‌های شهر می‌تواند بسیار سرد باشد. اقتصاد و اهمیت جهانی تورنتو مهمترین مرکز اقتصادی کانادا است. زمینه‌های اصلی اقتصادی شهر رو که بخوایم بهش اشاره کنیم: بانکداری و مالی، فناوری، رسانه، سینما و تلویزیون، تجارت و آموزش و پزشکی هستش. بسیاری از شرکت‌های بزرگ کانادایی در این شهر حضور دارند. مهاجرت و تنوع فرهنگیشو اگه بخوایم بهش اشاره کنیم، بیش از نیمی از جمعیت شهر خارج از کانادا متولد شدند و مردم از صدها فرهنگ مختلف در آن زندگی می‌کنند. محل‌های مختلف شهر هویت فرهنگی خاص خودشان را دارد. از لحاظ ورزشی هم تورنتو یکی از مهمترین شهرهای ورزشی کاناداست.
و جزو شهرهایی که میزبان جام جهانی هم خواهد بود و مسابقات در ورزشگاه BMO فیلد برگزار خواهد شد. این شهر یکی از مهمترین میزبان‌های این شهر یکی از مهمترین میزبان‌های کانادا در جام جهانی خواهد بود. درباره فرهنگ و هنر تورنتو هم بخوایم بگیم، تورنتو رو به خاطر سینما و موسیقی و فستیوال‌های بین‌المللی فیلم تورنتو، حالا بخوایم مخففش هم بگیم TIFF، و غذاهای بین‌المللیش، هنرهای خیابانیش، فرهنگ مهاجران میشناسن. حالا اگر بخوایم دو تا دونه از جاذبه های معروف شهرم بگیم، برج CN تاورشون هستش و ورزشگاه همین BMO فیلد هست و تورنتو آیسلندشون. اگر نکته هستش که بخوای اضافه کنی به مشخصات اطلاعات شهری تورنتو، کیارشون بشنویم، اگر نه که یه بحثی بکنیم بعداً بریم سراغ استادیومش. نه، مشخصات کامل رو شما توضیح دادی. تنها چیزی که بخوایم بگیم، بازم اونم شما گفتی، جمعیت قابل ملاحظه ایرانیه که اونجا هست، یعنی دقیقا همینو میخواستم دربارش بحث کنیم. آره، جزو معدود شهرهای جهانی که ایرانی‌ها جزو سه تا جامعه اصلی هن توی اون شهر، و توی هیچ شهر دنیا تعداد ایرانی‌ها به این صورت نیست. و اگر ایران تحت یه شرایطی تیم ملی ایران از گروهش صعود کنه، احتمال صعود ایران زیاده، حالا بعدا در مورد اینا حرف میزنیم، ولی اینکه توی چه رتبه‌ای صعود کنه ممکنه که بخواد، یعنی برای بازیش مجبور شه به تورنتو بره که اونم میتونه شرایط جالب یا شاید عجیبی باشه. دقیقا میخواستم همینو بگم که توی ویدیو قبلی اشاره به این کردی که تیم ملی ایران از لحاظ قرعه ورزشگاه و حالا بازیش کجا قراره برگزار بشه خیلی خوش شانس بوده که دو تاش توی لس آنجلس، یکیش توی سیاتله. میخواستم بگم اگر به جای سیاتل میشد تورنتو، دیگه نور علی نور بود دیگه. یعنی طرفدارای یعنی ما همزبونای زیادی داریم توی این شهرها، علل خصوص تورنتو. فکر کنم خیلی هم میتونست چی میگن مزایای زیادی داشته باشه، هم میتونست در نوع خودش به قول خودت معایب هم شاید داشته باشه. میخواستم ببینم تو چجوری در نظر میگیری اگر تیم ملی ایران، حالا سر فرصتش قطعا صحبت میکنیم دقیق تر، به عنوان به قول تو یکی از سه تا تیم، فکر کنم اگر به عنوان تیم سوم بره میره واسه تورنتو، درسته؟ درسته، ولی بازم شرایط داره، یعنی تیم سوم شدنش باید ببینیم با کدوم تیم میفته. چون آها. ببین جام جهانی از این 16 تا گروه 12 تاشون تیمای سومشون میرن بالا، 4 تا تیم سوم حذف میشن. بعد از اون تیمای سومی که حذف میشن، برای همین حالت پیش‌ورز 3 تا تیم میذارن که قطعا یکیشون بره بالا. برای همین توی 2 تا حالتی از 3 حالتی که ایران سوم بشه باید بره تورنتو بازی کنه. خیلی هم عالی. در رابطه با اقتصاد تورنتو هم، چون ما توی اطلاعات شهریش زیاد نپرداختیم، اگر دوست داری نکته ای اگر هست بگو بشنویم. نسبت به چند سال اخیر خب خیلی از حالا ما دوستان آشناهایی که داریم، خب البته نظرات متفاوته ها. خیلی ها میگن نه اوکیه، ولی خیلی ها میگن نه وحشتناک، علاوه مالیات و اینجور چیزا خیلی شرایط سختی هستش. دیگه اون جایی که سلیقه‌ای بشه آدم نمیتونه در موردش تحلیل بکنه، ولی خب چیزی که مشخص، شما هم گفتی توی اطلاعاتی که دادی، اینه که تورنتو یکی از اصلی ترین قلب های اقتصادی کانادا، یعنی یه جوری قلب تپنده اقتصاد کانادا تورنتوه. و خب به خاطر اون موقعیت جغرافیایی که داره و نزدیکی که به امریکا داره خیلی ازش تأثیر میگیره. و اون جامعه عجیب غریبی که از همه کشورها هستن
و دائما مهاجرایی اومدن داخلش، کلا کانادا، که با شرایط‌های مختلف اومدن. یعنی افرادی هستن که سرمایه‌های سنگین وارد این کشور کردن، در مقابلش افرادی هستن که به عنوان پناهنده وارد این کشور میشن. و خب این دوتا وزنه متضاد توی اقتصاد هر کشوری. پناهنده یه جوری بار میشه برای اون کشور، حالا درست وارد بازار میشن اون افراد و ازشون استفاده میشه، ولی در هر صورت اولش باید اون کشور تحمل کنه اون هزینه ها رو. ولی خب سرمایه گذارها باعث پیشرفت میشن و چون در هر دو مورد کانادا و به خصوص تورنتو داره فعالیت میکنه، اینها هر دو لبه این جریان رو دارن، یه جوری لبه تیغ را میره دیگه. گاهی وقتا مهاجرا خیلی داره به رشد اونجا کمک میکنه و گاهی وقتا خودشون میشن مشکلاتی که داره اون شهر رو میسازه. مرسی، ممنون. اگر موافقی بریم سراغ استادیوم بی ام او فیلد. داستانی اگر در رابطه با اینم اگر داری بگو، بشنویم، خوشحال میشیم. BMO شاید بیشتر از هر ورزشگاه دیگری در جام جهانی شبیه تصویر واقعی فوتبال مهاجرها باشه. تورنتو شهریه که انگار تمام جهان تکه‌ای از خودش رو داخل اون جا گذاشته. وقتی اطراف ورزشگاه را میری خیلی سخته فقط یه فرهنگ یا یه زبون ببینی. آدم‌هایی از آسیا، اروپا، آفریقا، آمریکای لاتین، خاورمیانه سال هاست کنار هم دارن اونجا زندگی میکنن و شاید برای همین فوتبال در تورنتو شبیه یک حس متفاوت باشه. اینجا فوتبال فقط یه ورزش خارجی نیست، بخشی از خاطرات آدم هاست که در جغرافیاهای متفاوت براشون به وجود اومده و بعضیشون اون خاطرات رو با خودشون به تورنتو آوردن. بعضی خانواده ها فوتبال رو از ایتالیا آوردن، بعضی ها از ایران آوردن، بعضی ها از پرتغال و بعضی از آمریکای جنوبی، یک سری هم از آفریقا. BMO کم کم تبدیل شد به جایی که همه این دنیاها به هم رسیدن و شروع کردن کنار هم خوشحالی و شادی و غم. برخلاف خیلی از ورزشگاه‌های عظیم آمریکا، BMO حس صمیمیتری داره. سکوها نزدیک زمینن، صدای هوادارها مستقیم وارد مسابقه میشه و وقتی ورزشگاه پر میشه فضای اون بیشتر شبیه ورزشگاه‌های کلاسیک فوتباله تا استادیوم‌های عظیم آمریکا. سالها هوادارای تورنتو اینجا فرهنگ فوتبالی خاصی ساختن. پرچم‌ها، آوازها و فضایی که کم کم به فوتبال کانادا هویت جدیدی داد. و شاید مهمترین بخش ماجرا این باشه که جام جهانی 2026 برای کانادا فقط میزبانی یه تورنمنت نیست، نوعی اعلام حضوره. کشوری که سالها بیشتر با هاکی شناخته میشد حالا قرار بخشی از مهمترین رویداد جهان رو میزبانی کنه و احتمالاً وقتی تیم ملی کانادا داخل همین ورزشگاه بازی کنه حس متفاوتی در شهر جریان پیدا خواهد کرد، نه فقط برای کانادایی ها، برای میلیون ها مهاجری که سالها فوتبال رو با خودشون به این شهر آوردن و ممکنه کشور زادگاهشون حریف کانادا باشه توی اون ورزشگاه و یک حس دوگانه برای اون همه مهاجر به وجود بیاره. شاید به همین دلیل BMO در جام جهانی فقط یه ورزشگاه نباشه، بیشتر شبیه نقطه‌ای باشه که تمام فرهنگ‌های مختلف شهر برای 90 دقیقه یه تیم مشترک پیدا میکنن و یا شاید مجبور باشن به اصل خودشون برگردن و در مقابل تیم کانادا تیم زادگاهشون رو تشویق کنن. تفسیر خیلی قشنگی بود به نظرم. دمت هم گرم، مرسی. اطلاعات ورزشگاه بی ام او رو بخوام براتون بگم، بی ام او فیلد
این ورزشگاه در شهر تورنتو قرار داره و یکی از مهمترین ورزشگاه‌های فوتبال کانادا محسوب میشه. این ورزشگاه در سال 2007 افتتاح شده و نقش بزرگی در رشد فوتبال حرفه‌ای در کانادا داشته است. هزینه ساخت اولیه 62 میلیون دلار برآورد شده و ظرفیت فعلیش برای جام جهانی 45 هزار نفره که فکر کنم جزء کم ظرفیت ترین ورزشگاه جام جهانی باشه توی 2026. حالا اینو بعدا حتما کیارش کاملش رو بهمون توضیح میده. بی ام او فیلد در ابتدا بیشتر به عنوان یک ورزشگاه اختصاصی فوتبال ساخته شد و برخلاف بسیاری از ورزشگاه آمریکایی شمالی از همان ابتدا فضای فوتبالی تری داشت. یکی از ویژگی های معروف ورزشگاه موقعیت آن در کنار دریاچه و فضای باز و نزدیک سکوها به زمین است که باعث می شود تماشاگرها ارتباط بسیار نزدیکی با مسابقه داشته باشند. این ورزشگاه یکی از میزبانهای جام جهانی 2026 خواهد بود و مسابقات مهمی در آن برگزار می شود. از جمله حالا حدوداً 6 تا بازی هستش که واسه این ورزشگاه گذاشتن که تو برنامهش گذاشتن که قرار انجام بشه توش. و تورنتو یکی از چند فرهنگی ترین شهرهای جهان محسوب می شود و به همین موضوع باعث شده جام جهانی در این شهر حال هوای کاملا بین المللی داشته باشد. کیارشون در رابطه با ظرفیت ورزشگاه صحبتی داری بکنی که این ورزشگاه جمعیتش چجوریه؟ تعداد 45,000 تا حدوداً. آیا به نظر تو کم نیست برای یک ایونتی مثل جام جهانی؟ ببین از لحاظ استانداردها نه کامله، ولی خب در مقایسه با ورزشگاه آمریکا کوچیکه. ببین استانداردهای جام جهانی میگه باید 36 هزار نفر حداقل گنجایش باشه و خب اگه بریم جام جهانی قبلی رو ببینیم معمولا یکی دو تا ورزشگاه بزرگ در حد و اندازه ورزشگاه آمریکا بود و بقیه 8 9 تا ورزشگاه همشون در حد 45 ماکسیموم 50 هزار نفر بود و همین الان ورزشگاه مهم اروپا همشون توی همین حدود گنجایش دارن، بین 30 تا 45 هزار نفر. و خب این استاندارد اروپایی ساخته شده این ورزشگاه و خب این همینی که اون به صورت چارگوش ساخته شده و اون پیست تارتان حذف شده از توش و خیلی نزدیکن تماشاچی ها به زمین، مثل ورزشگاه های اروپایی یا بریتانیایی میمونه و برای همین خب ظرفیت کمتری داره. و یه چیز دیگه ای هم که هست، محبوبیت فوتبال رو باید توی امریکای شمالی ما در نظر بگیریم. استادیوم هایی که ما داریم توی امریکا میبینیم کاربری اصلیشون مال NFL. برای همین خیلی بزرگن و میتونن جام جهانی رو وارد یه مرحله کنن که تا حالا ندیده. یعنی خود آمریکا فقط تونسته قبلا همچین کاری بکنه که تمام ورزشگاه ها ظرفیت های بالای 65 هزار نفر باشه و بتونه اونا رو پر کنه. ولی در بقیه جام جهانی ها حتی توی فوتبالی ترین کشورهای دنیا ما وقتی جام جهانی برگزار کردیم میزبانی های ورزشگاهی داشتیم که میزبان بودن بین 35 تا 40 هزار تا بود اکثر ورزشگاه. ولی خب برای وقتی کنار ورزشگاه های امریکا قرار میگیره به نظر کوچیک میاد، ولی در اصل استاندارد اصلی رو داره. مرسی ازت. اگر نکته نمونده بریم به سراغ دومین شهر خیلی نام آشنا برای ما ایرانیا، ونکوور از استان بریتیش کلمبیا. حالا داستان ونکوور رو بشنویم از کیارش عزیز. ونکوور بیشتر از اینکه شبیه یک کلان شهر باشه شبیه جاییه که طبیعت و شهر بالاخره با هم کنار اومدن. در خیلی از شهرهای بزرگ دنیا آدم حس میکنه شهر داره طبیعت رو پس میزنه، اما در ونکوور انگار طبیعت هنوز اجازه نداده فراموشش کنن. کوهها همیشه در دوردست دیده میشن و اقیانوس کنار شهر نفس میکشه و حتی وسط خیابونهای مدرن هم
حس میکنی جنگل خیلی دوردست نیست و شاید برای همین ونکوور آرامش خاصی داره. نه آرامش مصنوعی شهرهای لوکس، بلکه آرامشی واقعی تر و انگار شهر عجله نداره خودش رو اثبات کنه برای مدرن شدن، در حالی که بسیار مدرنه. باز هم طبیعت هم اندازه مدرن بودن توی اون جریان داره. وقتی صبح زود کنار آب قدم میزنی و مه آروم روی ساختمونا میشینه، ونکوور بیشتر شبیه یه شهر سینمایی میشه تا یک مرکز اقتصادی بزرگ. و شاید اتفاقی هم نباشه که سالها به اون هالیوود نورث یا هالیوود شمالی میگفتن. این شهر بلده تصویر بسازه، اما چیزی که ونکوور رو خاص میکنه فقط این زیبایی های طبیعیش نیست، نوع زندگی آدم هاست. اینجا مردم رابطه عجیبی با بیرون از خونه دارن. دوچرخه سواری میکنن، کوهنوردی میکنن و دویدن کنار آب رو هیچ وقت ترک نمیکنن. کافه هایی که آدم ها ساعت ها داخلشون میشینن و شهری که انگار همیشه کمی آهسته تر از بقیه دنیا حرکت میکنه. و با این حال ونکوور فقط یه شهر آروم طبیعت دوست نیست. این شهر یکی از جهانی ترین نقطه های کاناداست. مهاجرای از آسیا، اروپا، خاورمیانه و بقیه نقاط جهان سالهاست بخشی از هویت شهر شدن و شاید برای همین فوتبال در ونکوور حس طبیعی داره، چون فوتبال از قبل داخل فرهنگ‌های آدم‌هایی که به اونجا وارد شدن وجود داشته و این شهر فوتبال رو قبلا زندگی کرده. جام جهانی 2022 وقتی وارد این شهر میشه که احتمالاً ونکوور بیشتر از همیشه شبیه یک نقطه ملاقات جهانی میشه. پرچم‌ها کنار اقیانوس و آدم‌هایی از ده‌ها کشور مختلف و شهری که انگار برای چند هفته تمام جهان رو توی خودش جا داده تا ببینن چطوری مدرنیته میتونه با طبیعت کنار بیاد و برای کشور خودشون این رو سوغاتی ببرن. ونکوور خود شهر کافیه برای بودن توش، برای آرامش و برای زندگی کردن. غروب‌هایی که نور روی آب میفته، کوه‌هایی که پشت آسمون خراش‌ها دیده میشن و هوایی که حتی وسط یه تورنمنت عظیم جهانی هم هنوز احساس آرامش خواهد کرد، چون اونجا قدرت غالب طبیعته. و شاید به همین دلیل جام جهانی در ونکوور فقط پر سر و صدا نخواهد بود، بلکه به احتمال زیاد زیباترین منظره طبیعی جام جهانی رو اونجا خلق خواهند کرد. مرسی ازت. یکی از حالا اطلاعات شهر ونکوور رو بخوام بگم، یکی از زیباترین و متفاوتترین شهرهای آمریکای شمالی محسوب میشه ونکوور. این شهر در ساحل غربی کانادا و کنار اقیانوس آرام قرار دارد و به خاطر طبیعت فوق‌العاده، کیفیت بالای زندگی، فرهنگ چند ملیتی و فضای آرامش شناخته میشه. ونکوور در استان بریتیش کلمبیاس. جمعیت این شهر به بیش از 2,600,000 نفر میرسه. زبان اصلی انگلیسی است، ولی زبانهای رایج دیگری چون چینی، پنجابی و زبانهای مهاجران دیگر استفاده میشه ازش داخل این شهر. واحد پول دلار کانادا. ونکوور میان اقیانوس، جنگل و کوهستان قرار گرفته و یکی از خاص‌ترین موقعیت‌های جغرافیایی جهان رو دارد. آب و هوای ونکوور رو بخوایم بگیم، ونکوور نسبت به شهرهای کانادا آب و هوای معتدل تری دارد. تابستان‌های خنک و دلپذیر، زمستان‌های بارانی و نسبتاً معتدل. برف در خود شهر کمتر از بسیاری از شهرهای کانادا هستش. باران و طبیعت سبز بخش مهمی از هویت ونکوور هست. اگر بخوایم درباره اقتصاد و سبک زندگی توی ونکوور بخوایم بگیم، اقتصاد ونکوور بر پایه فناوری، سینما و تولید فیلم، تجارت دریایی، گردشگری، استارتاپ ها، محیط زیست و انرژی پاک شکل گرفته است. ونکوور یکی از مهمترین مرکزهای فیلمسازی آمریکای شمالی نیز محسوب می شود و گاهی به آن هالیوود نورث می گویند.
فرهنگ و تنوعش رو اگر بخوایم یه ذره مثال بزنیم، ونکوور یکی از چند فرهنگی ترین شهرهای کاناداست و جمعیت آسیایی بزرگی دارد. فرهنگ شهر ترکیبی از زندگی مدرن شهری، طبیعت زیبا، ورزش، مهاجرت و هنر و سبک زندگی آرام دارند. درباره ورزش هم بخوایم بگیم، طی سالهای اخیر فوتبال در شهر محبوبیت زیادی پیدا کرده است. جام جهانی 26 ونکوور یکی از میزبانهای جام جهانیه و مسابقات در بی سی پلیس اگر اشتباه نکنم برگزار میشه. استادیومشون هستش اسمش. فرهنگ و هنرش اگر بخوایم مثالی بزنیم، ونکوور رو به خاطر طبیعت و کوهستان و دریا و کافه ها و دوچرخه سواری و سبک زندگی سالم و سینما و هنر شناخته می شود. من سعی کردم حالا نکاتی که در رابطه با اطلاعات شهری ونکوور هست و بگم. اگر نکته مونده میخوای اضافه کنی بگو کیارشان، اگر نه که بریم به سراغ استادیومش. نه سامان جان، من الان در مورد استادیومش حرف میزنم. تنها نکتهش اینه که از دید خود من یکی از زیباترین شهرهای دنیاه و خب اون مسئله‌ای که هم شما خیلی تاکید کردی روش، هم من توی اون قسمت قبل گفتم، واقعا این به صلح رسیدن همچین چیزی توی کمتر شهرهایی از دنیا دیده میشه. به صلح رسیدن طبیعت با دنیای مدرن که کنار هم بتونی اینو قرار بدی. من یکی از معدود شهرهایی که میتونم کنارش بذارم بگم شبیه ونکوور این کار رو انجام داده، فقط سنگاپور رو میتونم بگم که همچین حالتی داشته و من اینو ازش دیدم و خب این خیلی جای مهمیه و خیلی نکته مهمی داره. بی سی پلیس شبیه بخشی از خود ونکووره. این ورزشگاه انگار خود ونکووره، آرام، مدرن و surrounded by nature، یعنی تسلیم در برابر طبیعت. وقتی شب میشه، سقف سفید عظیم ورزشگاه وسط نورهای شهر روشن میشه و از دور بیشتر شبیه یک سازه آینده نگر کنار اقیانوس به نظر میرسه تا فقط یک استادیوم فوتبال. و شاید هیچ شهری در جام جهانی به اندازه ونکوور این تضاد عجیب رو نداشته باشه. یک شهر فوق مدرن در میان اقیانوس و جنگل و کوهستان، بدون اینکه ماهیت اونا رو تغییر داده باشه، تونسته باهاش به صلح برسه. اینجا آدم ها صبح ممکنه کنار آسمون خراش ها کار کنن و از چند دقیقه بعد خودشونو وسط طبیعت پیدا کنن. و بی سی دقیقاً وسط همین جهان قرار گرفته. ورزشگاهی که سالها بخشی از مهمترین لحظه‌های ورزشی کانادا بوده، از المپیک زمستانی گرفته تا جام جهانی فوتبال زنان. اما شاید جام جهانی 2026 حس کاملا متفاوتی به اون بده، چون فوتبال با شهرهایی مثل ونکوور عجیب جور در میاد و عجیب پیامشون مشترکه. شهرهایی که مردمانش از سراسر جهان اومدن که به ونکوور بگن میخوایم ازت یاد بگیریم و میخوایم فوتبالو بهت هدیه بدیم. وقتی مسابقه‌ای در بی سی پلیس برگزار میشه، احتمالاً بیرون ورزشگاه میتونی همزمان پرچم‌های تمام کشورهای دنیا رو ببینی و این نقطه دقیقاً شبیه خود ونکووره، شهری که هیچ وقت فقط متعلق به یه فرهنگ نبوده. یکی از خاص‌ترین چیزهای بی سی پلیس حس آرامش اطراف اونه. برخلاف ورزشگاه‌های عظیم آمریکا که همه چیز در اون پر سر و صدا و انفجاریه، اینجا حتی انرژی فوتبال هم خیلی نرمتر و انسانی‌تر احساس میشه. ولی این آرامش موقع مسابقه، فقط موقع شروع مسابقه تا پایان اون، به قبل و بعد از اون کاری نداره.
فقط در این مدت ناگهان تغییر میکنه. وقتی سقف ورزشگاه صدا رو برمیگردونه و جمعیت همزمان فریاد میزنن، این ورزشگاه تبدیل به فضایی میشه که انگار کل شهر داخلش جمع شده. و شاید در جام جهانی این ورزشگاه یکی از جالبترین تصویرهای تورنمنت رو بسازه. فوتبال جهانی وسط یکی از آرامترین و زیباترین شهرهای آمریکای شمالی قطعاً بی‌نظیرترین تصویر رو برای بیننده خواهد ساخت. کاملا موافقم. و اطلاعات این ورزشگاه زیبا رو که بخوایم دربارش صحبت کنیم، ورزشگاه بی سی پلیس در شهر ونکوور قرار دارد و یکی از معروفترین و مدرنترین ورزشگاه های کانادا محسوب می شود. این ورزشگاه در سال 1983 افتتاح شد و طی سالهای بعد بازسازی گسترده ای روی آن انجام گرفت که هزینهش حدوداً 514 میلیون دلار کانادا بوده. ظرفیت فعلیش حدود 54,000 نفر هستش و یکی از معروفترین ویژگی های بی سی پلیس سقف عظیم جمع شونده آن است که هنگام بسته بودن ظاهرا ورزشگاه رو شبیه یک سازه فضایی می کند. شبیه یک سازه فضایی می کند. طراحی مدرن سقف و نورپردازی بیرونی ورزشگاه باعث شده شبها یکی از شاخصترین ساختمان‌های ونکوور باشد. این ورزشگاه یکی از میزبان‌های جام جهانی 2026 خواهد بود و مسابقات مهمی در آن برگزار می‌شود که حدوداً 7 تا بازی در این ورزشگاه قراره برگزار بشه و در آخر ونکوور به خاطر طبیعت خاص، فضای چند فرهنگی و فرهنگ ورزشی آرام اما پرشورش یکی از متفاوت ترین میزبان های جام جهانی 2026 خواهد بود. علاوه بر فوتبال، بی سی پلیس میزبان بازی های المپیک زمستانی 2010، فینال جام جهانی فوتبال زنان در سال 2015 و کنسرت های بزرگ جهانی بوده است. اگر نکته‌ای دارید بشنویم عزیزم و بریم سراغ اون شهری که خودت میدونی من الان باید نفس گیری کنم تا بتونم یه اسمو بگم. واقعا کیارش عزیز، سامان جان ترجیح میدم بریم سراغ شهر قشنگ. در مورد ونکوور هرچی بگیم کمه. و واقعا خب از خیلی شهر زیباییه، من خیلی آره، و دوست دارم طبیعتشو. دقیقا از یه جایی به بعد اگه زیاد تعریف کنیم شاید سلیقه شخصی بشه و خب این اجحافه، چون شاید بعضیا پارامترهای دوست داشتن و بله، انتخابشون فرق 100%. بکنه. برای همین تا همینجا که ازش تعریف کردیم، البته من تعریف غیر واقعی هیچ وقت نمی کنم از جایی، چیزهایی که هست و فقط برجسته میکنیم. و بریم خوشحال میشم سراغ که اون شهر خوب آره رو برام و بگیم. بریم اطلاعات شهر بریم دیگه اینجا دیگه کانادا تموم شد، میریم سراغ سه تا شهر مکزیک. اطلاعات شهر گوادلاخارا. بشنویم داستان گوادلاخارا رو از کیارش عزیز. تونستم بگم، گوادالاخارا بازم اشتباه بیشتر از گفتم. اینکه فقط یک شهر باشه شبیه چیزیه که خیلی وقتی اسم مکزیکو میشنون تو ذهنشون تصور میکنن. موسیقی اسپانیولی، کلاههای مکزیکی، صدای گیتار، تکیلا، فوتبال و خیابانهایی که زندگی داخلشون جریان داره. انگار بخش بزرگی از روح مکزیک آروم آروم داخل این شهر جمع شده. وقتی در مرکز تاریخی این شهر قدم میزنی خیلی زود میفهمی این شهر فقط مدرن یا فقط سنتی نیست. کلیساهای قدیمی، میدانهای تاریخی و ساختمانهای استعماری هنوز اونجا هستن، ولی چند خیابان آن طرفتر کافه های مدرن، استارتاپ ها و نسل جدیدی رو میبینی که داره آینده مکزیک رو میسازه. و شاید همین تضاد شهر رو خاص میکنه. گوادالاخارا گذشتش رو فراموش نکرده ولی داخل گذشتش هم گیر نکرده، اما چیزی که واقعا شهر رو زنده نگه میداره احساسات مردم اون شهره.
اینجا موسیقی فقط برای سرگرمی نیست، بخشی از زندگی روزمره است. شبها در بعضی میدانها هنوز میتونی گروههایی رو ببینی که برای آدمها اجرا میکنن و شهر ناگهان حس قدیمی تری پیدا میکنه. و فوتبال هم دقیقا همینطوره. توی این شهر فوتبال فقط یه مسابقه نیست، بخشی از غرور شهری و هویت آدم هاست. باشگاه هواداران این شهر تیمشون رو فقط دوست ندارن، با اون زندگی میکنن. روزهای مسابقه شهر آروم آروم تغییر میکنه و پیراهنهای قرمز و سفید همه جا دیده میشه. بارها شلوغ میشه و انرژی فوتبال وارد خیابون میشه. و حالا جام جهانی قرار وارد این فضا بشه، شهری که از قبل همه میدونن فوتبال یعنی چی، باهاش میخوابن، باهاش بیدار میشن و دارن همیشه اونو زندگی میکنن. شاید جالب ترین بخش ماجرا این باشه که این شهر برخلاف بعضی شهرهای بزرگ دنیا هنوز حس انسانی تری داره، از نوع باورهای دینی. هنوز میتونی آدمهایی رو ببینی که عصرها کنار میدونهای شهر میشینن، موسیقی گوش میدن یا فقط با هم حرف میزنن و خیلی به عقاید دینیشون پایبندن. انگار زندگی اینجا هنوز کمی آهسته تر حرکت کرده و, و دوست نداشته خودشو تغییر بده. شاید همین جام جهانی رو توی این شهر خاص کنه، به خاطر اینکه بزرگترین تورنمنت جهان وارد شهری میشه که هنوز احساساتش واقعی باقی مونده. شهری که فوتبال رو قبل هر چیزی با قلبش فهمیده و داره به اون خوش آمد میگه. ولی یه فرق بزرگ داره، میخواد به فوتبال بگه اگه میتونی مثل قدیمت بمون، تو هم مثل من مدرن نشو. مرسی ازت. بریم اطلاعات شهر گوادالاخارا رو ببینیم. عرضم به حضور شما که اطلاعات شهر گوادالاخارا یکی از مهمترین تاریخی ترین و فرهنگی ترین شهرهای مکزیک محسوب میشه. این شهر مرکز ایالت خالیسکو است و بسیاری از بسیاری آن را قلب واقعی فرهنگ سنتی مکزیک می‌دانند. جمعیت این شهر به بیش از 5 میلیون نفر میرسه. زبان اصلی اسپانیایی هست و واحد پولشون پزوی مکزیک. گوادالاخارا دومین منطقه بزرگ شهری مکزیک محسوب می شود و نقش مهمی در فرهنگ موسیقی و فناوری فوتبال این کشور دارد. آب و هوای گوادالاخارا معتدل تر از بسیاری از شهرهای مکزیک است. تابستانها گرم و بارانی، زمستانها معتدل و خشک. هوای شهر در بیشتر سال دلپذیر است. فرهنگ و هویت مکزیکیشو بخوایم یه ذره دربارش صحبت کنیم، خیلی ها گوادالاخارا رو نماد فرهنگ سنتی مکزیک میدونن. بخش بزرگی از چیزهایی که دنیا با نام فرهنگ مکزیکی میشناسن ریشه در این منطقه دارد. موسیقی، نوشیدنی، جشنهای سنتی، فرهنگ کابوی مکزیکی، همگی ارتباط عمیقی با ایالت خالیسکو و گوادالاخارا دارند. درباره اقتصاد و فناوریش بخوایم اگر صحبت کنیم، در کنار سنت گوادالاخارا یکی از مهمترین مرکزهای فناوری مکزیک هم محسوب می شود و گاهی به آن محسوب می شود و بخوایم درباره زمینه‌های مهم اقتصادی شهرش بخوایم صحبت کنیم، فناوری، الکترونیک، تجارت، آموزشی، صنعت، گردشگری میشه بهش اشاره کرد. ورزش و فوتبالش هم اگر بخوایم صحبت کنیم، گوادالاخارا یکی از فوتبالی ترین شهرهای مکزیک است و باشگاه معروف شهرشون هم سی دی گوادالاخارا هست که به نام چاوز شناخته می شود. یکی از محبوب ترین باشگاه های کل آمریکای لاتین
هستش. گوادالاخارا یکی از میزبانهای جام جهانی است و درباره هنر و سبک زندگی هم بخوایم صحبت کنیم، شهر به خاطر موسیقی زنده، غذای مکزیکی، میدانهای تاریخی، معماری استعماری، هنر خیابانی، زندگی شبانه شناخته می شود. اگر موافقی بریم به سراغ استادیومش. کیارشان اگه نکته ای داری اضافه کنی بهش اضافه کنی، اگر نه که بریم به سراغ معرفی استادیومش. استادیومش اسمش استادیو آرکونه. استادیو آکرونه. استادیو آکرون بیشتر از اینکه فقط یه ورزشگاه مدرن باشه، شبیه بخشی از روح فوتبال مکزیکه. در کشوری که فوتبال تقریبا شبیه مذهب زندگی میشه، این شهر یکی از مقدس‌ترین شهرهای فوتبالی حساب میشه. یعنی دو تا تقدس کنار هم دیگه، تقدس مذهبی با تقدس فوتبالی توی این شهر جمع شدن و میتونیم نمود اونو همیشه وسط استادیو آکرون نگاه کنیم. در کشوری که همیشه سعی کرده مذهبش رو حفظ کنه، با همون وسواس دوست داشته فوتبالش رو هم حفظ کنه که نماد این حفظ کردن این دو حتما شهر گوادالاخارا. و وسط همین شهر ورزشگاهی ساخته شد که هم آینده رو نشون میده، هم ریشه های قدیمی فوتبال مکزیکو فراموش نمیکنه. از دور که به استادیوم نگاه میکنی، اولین چیزی که جلب توجه میکنه اینه که انگار ورزشگاه نمیخواد بر طبیعت غلبه کنه. سقف سبز رنگ شبیه بخشی از زمین طراحی شده، انگار استادیوم از دل خاک بیرون زده و دیوارهای اون رو هم چمن پوشونده. و شاید همین بهترین توصیف برای فوتبال در این شهر باشه. فوتبال اینجا چیزی جدا از زندگی مردم نیست، از دل خود زندگی بیرون اومده. سالهاست که هوادارای باشگاه این شهر ورزشگاه رو تبدیل به یکی از احساسی ترین فضاهای فوتبالی در آمریکای لاتین کردن. شب‌هایی که مسابقه‌های مهمی برگزار میشه، خیابونای اطراف استادیوم پر از پیراهنای قرمز و سفید همراه با موسیقی مکزیکی فضایی رو پر میکنه که همه جا شنیده میشه و شهر آروم آروم حال و هوای فوتبالی میگیره و به نقطه جوش نزدیک میشه. اما چیزی که استادیوم آکرون رو برای جام جهانی 2026 خاص خواهد کرد فقط فوتبال نیست، احساسات مردم اون شهره. در مکزیک فوتبال خیلی وقتا بیشتر از یه بازی ساده معنا پیدا میکنه. بخشی از غرور و هویت و حتی خاطرات جمعی مردم داخل اونه. شاید جالب ترین بحث این باشه که اونا برای فوتبال مثل انسانها دعا میکنن. توی دعاهای روزانهشون از فوتبال نام میبرن و اونو قبل از شروع بازی توی این ورزشگاه فریاد میزنن و دعاهایی میخونن برای تیم مورد علاقهشون، همه یک صدا داخل این استادیوم. و این یک چیز باور نکردنیه که فقط توی این ورزشگاه میتونید با چشم ببینید. در خیابونها، کافه‌ها، خونه‌ها و حتی ماشینایی که با بوق و پرچم از کنار ورزشگاه رد میشن یه چیز مشترک وجود داره، این که فوتبال رو مثل دینشون میخوان حفظ کنن. استادیوم آکرون شاید فوق مدرن باشه، ولی هنوز قلبش شبیه فوتبال قدیمی آمریکای لاتین میتپه. چیزی که همیشه دوست دارن باشگاه مورد علاقهشون به اون سبک بازی کنه. فوتبالی پر از صدا، احساس و حتی موسیقی و زندگی. و شاید جام جهانی در این ورزشگاه بیشتر از یه تورنمنت جهانی احساس بشه، بیشتر شبیه جشن واقعی فوتبال میشه که انگار موبداش اومدن از اون محافظت کنن و شاید
دعاهایی که توی اون ورزشگاه از سمت شهروندای این شهر خونده بشه بازم سالها فوتبالو براشون زنده نگه داره که زنده نگه داشتن فوتبال برای اونا یعنی زنده نگه داشتن زندگی. مرسی ازت. منم اگر بخوام درباره اطلاعات ورزشگاه استدیو آکرون بخوام براتون بگم، ورزشگاه استدیو آکرون در شهر گوادالاخارا قرار داره و یکی از مدرن ترین ورزشگاه های مکزیک محسوب میشه. این ورزشگاه در سال 2010 افتتاح شد و خانه یکی از محبوب ترین و سنتی ترین باشگاه های فوتبال مکزیک است. هزینه ساختش حدوداً 200 میلیون دلار برآورد شده و ظرفیت فعلیش 49 هزار نفر میگن هستش برای جام جهانی. استدیو آکرون به خاطر طراحی خاص شهرت دارد. سقف سبز رنگ و فرم خمیده ورزشگاه طوری طراحی شده که انگار بخشی از طبیعت اطراف زمین است. از دور استادیوم بیشتر شبیه از دور استادیوم بیشتر شبیه تپه‌ای سبز رنگ به نظر می رسد تا یک سازه عظیم فوتبالی. این ورزشگاه یکی از میزبان‌های جام جهانی 2026 خواهد بود و مسابقات مهمی در آن برگزار می شود که فکر کنم 5 تا بازی قراره در این استادیوم برگزار بشه. گوادالاخارا یکی از مهمترین شهرهای فوتبالی مکزیک محسوب می شود و نقش بزرگی در فرهنگ و هویت فوتبالی این کشور دارد. اگر نکته‌ای مونده که بخوایم بگیم کیارش جان بفرمایید، اگر نه که بریم به سمت شهر مونتری. بفرمایید. خب اگر اشتباه نکنم باید نوبت مونتریه، نه ببخشید مکزیکو سیتی باید بریم، درسته کیارش جان؟ طبق لیستی بله. که داریم آره باید بریم اطلاعات شهر مکزیکو سیتی رو بشنویم از کیارش عزیز. کیارش جان بفرمایید تا منم عکس شهر مکزیکو سیتی هم براتون بیارم. مکزیکو سیتی شهری نیست که بتونی سریع درکش کنی. این شهر بیش از حد بزرگه، بیش از حد شلوغه، قدیمی و زنده است، ولی نمیتونی تو چند روز بفهمیش. اینجا انگار لایه‌های مختلف تاریخ و فرهنگ و زندگی روی هم ساخته شدن تا بشه سخت‌تر درکش کرد. انگار از عمد این کار رو با ما کرده که نتونی سریع کشفش کنی. زیرا اه، این زیرا این رازدار بودن بخشی از فرهنگ مکزیکیه. خیابون‌های مدرن و بقایای تمدن آزتک کنار همدیگه خوابیدن. کنار ساختمون‌های استعماری اسپانیایی گرافیتی‌های مدرن دیده میشه و وسط ترافیک موسیقی، غذا و صدای آدم‌ها شهری زندگی میکنه که انگار هیچ وقت متوقف نمیشه. مکزیکو سیتی فقط یک پایتخت برای مکزیک نیست، یک جهان کامله. وقتی صبح زود بیدار میشی زندگی از همه جا شروع میشه. فروشنده های خیابونی، بوی غذا، متروهای شلوغ و مردمی که انگار همیشه در حال حرکتن و شبها هم شهر واقعا خاموش نمیشه. نور موسیقی و انرژی خیابونها رو تا دیر وقت زنده نگه میداره. اما چیزی که مکزیکو سیتی رو خاص میکنه جدا از شلوغی و عظمتش احساساتیه که توی اون شهر جریان داره. این شهر خیلی شدید زندگی میکنه، شدید عاشق میشه، مثل عشقی که به فوتبال پیدا کرده. شدید جشن میگیره و شدید هم ناراحت میشه و شدید به هویتش افتخار میکنه. این کلمه شدید تکیه کلام افراد ساکن مکزیکو سیتیه که همیشه در مورد خودشون میگن و شاید هیچ جای این موضوع به اندازه فوتبال نمیتونیم اون کلمه شدید رو ببینیم. اینجا فوتبال فقط ورزش نیست، بخشی از حافظه جمعی مردمه. وقتی که
این ورزشگاه این شهر پر میشه، حس میکنی کل شهر وارد مسابقه شده. صدای جمعیت، ارتفاع شهر، فشار هوا، انرژی مردم، همگی با هم فضایی میسازن که خیلی از بازیکنهای بزرگ دنیا گفتن در هیچ جای دیگه‌ای شبیهش رو تجربه نکردن. و منطقی هم هست، چون فوتبال در مکزیکو سیتی فقط روی زمین بازی نمیشه. داخل خیابونها، خونه‌ها، کافه‌ها، زندگی روزمره و حتی هنگام کار کردن مردم هم جریان داره. اما شاید جالبترین بخش ماجرا این باشه که این شهر با تمام عظمت و شلوغیش هنوز روح خودش رو حفظ کرده. هنوز میتونی در بعضی خیابونا حس کنی تاریخ زنده است و داره جلوی چشمات اجرا میشه. هنوز هنر، موسیقی و فرهنگ مردمی بخشی از اصول این شهر شده و باقی مونده. و حالا بعد از دهه‌ها جام جهانی برای سومین بار به مکزیکو سیتی برگشته، شهری که قبلا هم بعضی از بزرگترین لحظه های تاریخ فوتبال رو دیده و تو دل خودش ثبت کرده. شاید هیچ شهری در دنیا به اندازه مکزیکو سیتی برای مردم دنیا و فوتبال دوستها خاطره نساخته باشه. و شاید هیچ شهری در جام جهانی به اندازه مکزیکو سیتی این حس رو نداشته باشه که فوتبال از قبل بخشی از دی ان ای خودش بوده. اینجا فوتبال برگزار نمیشه، اینجا فوتبال زندگی میشه و مرور میشه خاطراتی که دی ان ای فوتبال امروز رو ساخته و مکزیکو سیتی با افتخار جزو معمارهای این دی ان ای بوده. مرسی ازت، ممنون. اگر بخوایم درباره مکزیکو سیتی اطلاعات شهریش بخوایم بهتون بگیم، خب مکزیکو سیتی پایتخت مکزیک و یکی از بزرگترین، پر جمعیت ترین و تاریخی ترین شهرهای جهان محسوب میشه. این شهر مرکز سیاسی، فرهنگی، اقتصادی و فوتبالی مکزیک است و نقش عظیمی در هویت آمریکای لاتین دارد. منطقه فدرالیش که همون مکزیکو سیتی میشه و جمعیتش که میگن که بیش از 22 میلیون نفر میگن در این شهر زندگی میکنن. زبان اصلی اسپانیایی است و واحد پولم که پزوی مکزیک. منطقه زمانی ببخشید، ارتفاع از سطح دریا 2240 متر است. مکزیکو سیتی یکی از مرتفع ترین کلان شهرهای جهان است و همین ارتفاع روی آب و هوا حتی مسابقات ورزشی تأثیر میگذارد. درباره آب و هواش بخوایم صحبت کنیم، با وجود موقعیت جغرافیایی به خاطر ارتفاع زیاد، آب و هوای شهر معتدل تر هست. تابستان‌ها معتدل و بارانی، زمستان‌ها خنک و خشک. شب‌های معمولا خنک‌تری از بسیاری از شهرهای مکزیک دارد. درباره تاریخ و تمدنش هم که بخوایم صحبت کنیم، مکزیکو سیتی روی بقایای پایتخت تمدن آزتک ها ساخته شده است. و ارزم به حضور شما که ببخشید من یه لحظه بخوایم درباره فرهنگ و هنرش بخوایم صحبت کنیم، مکزیکو سیتی یکی از مهمترین شهرهای فرهنگی جهان اسپانیایی زبان هاست. این شهر به خاطر موزه ها، هنر خیابانی، موسیقی، سینما، ادبیات، غذاهای خیابانی، معماری تاریخی شناخته می شود. ارزم به حضور شما که مکزیکو سیتی قلب فوتبال مکزیک محسوب می شود و جام جهانی 2026 هم میزبان هستش. یکی از شهرهایی که میزبان هستش و یکی از مهمترین شهرهای میزبان جام جهانی 2026 هم خواهد بود. و این شهر تاریخ بسیار مهمی در جام جهانی دارد و قبلا نیز میزبان جام جهانی های 1970 و 1986 بوده است. سبک زندگیشون هم اگر بخوایم صحبت کنیم دربارهش، مکزیکو سیتی به خاطر خیابان‌های شلوغ،
غذاهای معروف، موسیقی، بازارها، زندگی شبانه، هنر و فوتبال شناخته می شود. کیارشان قبل از اینکه بریم به سراغ استادیومش یه سوالی ذهن منو درگیر کرده، اگر موافقی درباره‌اش صحبت کنیم. اینکه اه، فکر کنم 3 4 ماه پیش بود یه سری اخباری داشت میومد در رابطه با مکزیک، حالا نمیدونم خصوصا همین شهر مکزیکو سیتی بود یا شهر دیگه ای بود، من اشتباه میکنم، که یه سری گروه های حالا خلافکاری که مثلا اه، درگیری شدیدی داشتن با حالا پلیس این شهر یا کشور بهتره بگم. اطلاع دقیقی داری دربارش صحبت کنیم یا نه؟ این آیا باعث نمیشه امنیت حالا مسابقات جام جهانی و امنیت اون مسافرایی که میخوان برن فوتبال ببینن در خطر باشه؟ راست سامان جا خبره خب همه جا پخش شد، ولی من بعید میدونم که مسابقات جام جهانی رو بخواد تحت تاثیر قرار بده. بالاخره مکزیک خب اون همراه بقیه مردم اون کشور، اون کارتلای خلافکار هم اونجا دارن زندگی میکنن و بخشی از جامعه هستن، یعنی یه چیزی نیستن که غیر عادی باشن و خود مردم اون کشور و حتی دولتش خیلی خوب بلده باشون چجوری کنار بیاد، چون اونا میگم اینجوری نیستن که مثل بقیه کشورهای عرفی که ما میشناسیم مثلا خلافکارا باید یه گوشه‌ای باشن یا جاشون گوشه زندان باشه. اونا خیلی راحت دارن زندگی میکنن، حتی یه موقعهایی مثل این شلوغیایی که کردن سهمخواهی میکنن از دولت در مورد یه سری چیزها. ولی مکزیک سابقه برگزار کردن 2 دوره جام جهانی رو داره و اون موقع میزبان، تنها میزبان بوده و اتفاقا حالا یا از خوششانسیش بوده یا واقعا توی دوره های خوبی بوده، 1970 پایان جام ژول ریمه رو میزبانی کرد که قهرمانی پله رو به خودش دید، همین ورزشگاهی که حالا در موردش صحبت میکنیم، و آخرین قهرمانی بود که پله به دست آورد. و 1986 هم که مکزیک میزبان جایگزین بود و جایگزین کشور دیگه ای شد و میزبان شد، جامی بود که اون اتفاقات بزرگ برای مارادونا افتاد و مارادونا تونست با آرژانتین قهرمان جام جهانی بشه و باز هم توی همین ورزشگاه و توی همین شهر این جامو بالای سر برد. برای همین مکزیک سابقه خوبی داره از برگزار کردن جام جهانی. به نظر من مشکلی پیش نمیاد، ولی کسی نمیتونه گارانتی بکنه و دنیا دائما در حال تغییره. ولی چیزی که هست، من بعید میدونم با پروتکل‌های خیلی سختی که فیفا برقرار میکنه اتفاق خاصی بخواد بیفته. مرسی ازت، ممنونم. من فقط فکر کنم اشتباهی ورزشگاه شهر مکزیکو سیتی و توی گوادالاخارا اشتباهی اونجا نشون دادم و سر همینم تعجب کرده بودم که میگفت ظرفیت 50,000 نفر. من گفتم خدای این ورزشگاه خیلی به چشم بیش از 80,000 نفر جا میگیره، چرا اینجوریه؟ من سعی میکنم اول اینو صحبت کنیم دربارهش، داستانشو کیارش عزیز بگه این ورزشگاه رو که توی شهر مکزیکو سیتی هستش، من برم عکس گوادالاخارا رو پیدا کنم بیارم. اینت گفتم دیگه، واقعا من شب خواب این شهر رو میبینم. کیارشون بفرمایید داستان مکزیکو سیتی و استادیومش رو بشنویم از شما. استادیو آزتکا اسم این ورزشگاهه، یک ورزشگاه غیر عادی. بعضی ورزشگاه ها بزرگن، بعضی هاشون مدرنن، بعضی هاشون پر از تکنولوژی هن، بعضی هاشون پر از عظمتن، اما استادیوم آستکا اسطوره است. این ورزشگاه فقط محل برگزاری مسابقه فوتبال نبوده،
بخشی از تاریخ فوتبال جهان داخلش اتفاق افتاده که به هیچ عنوان نمیشه حذفش کرد و تمام نسل‌های مختلف یه تیکه‌ای از عکس‌های این ورزشگاه رو گوشه ذهنشون دارن. وقتی وارد آستکا میشی حس میکنی سکوها هنوز خاطره دارن. خاطره فریادهاییه که داره اونجا عنوان میشه و میگه ما بودیم که اینجا رو ساختیم، ما بودیم اون صحنه ها رو به وجود آوردیم و ما بودیم که این ورزشگاه رو زنده نگه داشتیم. بعضی‌ها خاطره دارن از گل‌هایی که پله اونجا زد و فریادهایی که کشید و اون مشت گره کرده‌ای که به آسمون بلند می‌کرد و تونست برای همیشه جام ژول ریمه رو از اونجا به برزیل ببره. خاطره های لحظه ای که دیگو مارادونا از وسط زمین عبور کرد و گل قرن رو زد. خاطره همون مسابقه ای که بعدها دنیا اسمشو گذاشت دست خدا. و شاید هیچ ورزشگاهی در جام جهانی 2026 به اندازه آستکا این حس رو نداشته باشه که فوتبال جهان قبلا هم اینجا زندگی کرده. آستکا فقط یک استادیوم نیست، بخشی از حافظه جمعی فوتبال جهانه که شاید مردم رو به خودش مدیون میدونه. سالهاست که وقتی تیم ملی مکزیک داخل این ورزشگاه بازی میکنه فضا شبیه انفجار میشه. صدای جمعیت از همون لحظه گرم کردن بازیکن‌ها شروع میشه و تا مدت‌ها بعد از پایان بازی ادامه پیدا میکنه. در مکزیک فوتبال فقط ورزش نیست، غرور ملیه و یک جور احساساتیه که بخشی از هویت مردم رو تشکیل میده. همه این احساسات داخل آستکا چند برابر میشه. شاید چون خود ورزشگاه هم عظمت خاصی داره. سکوهای عظیم و ارتفاع شهر مکزیکو سیتی و اون هوای سنگین و ده‌ها هزار نفری که همزمان فریاد میزنن باعث میشه مسابقات در این ورزشگاه حس متفاوتی داشته باشه. بعضی از بازیکنهای بزرگ دنیا گفتن بازی کردن تو این ورزشگاه بیشتر شبیه وارد شدن به یک افسانه است تا فقط یه مسابقه فوتبال. و حالا بعد از دهه‌ها جام جهانی به آستکا برگشته، ورزشگاهی که قبلا تاریخ فوتبال رو تغییر داده و شاید همین چیزی باشه که آستکا از تمام ورزشگاه‌های دیگه خودش رو جدا میبینه. اینجا فوتبال برگزار نمیشه، اینجا فوتبال تاریخ میشه و احتمالاً 2026 یه بار دیگه آستکا برای ما یه تاریخی میسازه که باز هم گوشه ذهنمون باقی بمونه. مرسی ازت. من اول مخاطبین عزیز درباره اطلاعاتی که داریم درباره ورزشگاه آزتکا در شهر مکزیکو سیتی رو براتون میگم. بعدش عکس استادیوم شهر قبلی هم براتون، همون شهر گوادالا ما نمیتونم دیگه بگم اینا، گوادالا خارا رو واسهتون به نمایش میذارم. اطلاعات ورزشگاه آزتکا در شهر مکزیکو سیتی قرار دارد و یکی از افسانه‌ای ترین ورزشگاه های تاریخ فوتبال جهان محسوب می شود. این ورزشگاه در سال 1966 افتتاح شد و تنها ورزشگاهی در تاریخ است که میزبان 2 فینال جام جهانی مردان بوده است. سال افتتاح که گفتیم 1966، هزینه ساخت اولیه 260 میلیون پزو مکزیک، ظرفیت فعلی بیش از 87 هزار نفر. و درباره باز دوباره بخوایم استادیوم آزتکا بخوایم بگیم، آزتکا یکی از تاریخی ترین ورزشگاه فوتبال دنیاست و نام آن با بعضی از بزرگترین لحظه های تاریخ فوتبال گره خورده است. فینال جام جهانی 1990 میان برزیل و ایتالیا و قهرمانی افسانه‌ای پله و مسابقات
مسابقه مشهور دست خدا و گل قرن دیگو مارادونا در جام جهانی 1986 همگی در همین ورزشگاه اتفاق افتاده. این ورزشگاه یکی از مهمترین میزبانان جام جهانی 2026 خواهد بود و مسابقات مهمی در آن برگزار خواهد شد که 6 تا مسابقه قراره در این ورزشگاه برگزار بشه. و بریم به سراغ، من یه لحظه اجازه بدید این ورزشگاه اسمش هم دوباره بخونم، من اشتباه نخونم من روش، بذارید گوادالاخارا اونو بهتون نشون بدم که بریم به سراغ بعدیش. ورزشگاه رو من عکسش هم خیلی هم کوچیکه، ولی خب این بود اون، نه اون این. امیدوارم که این اشتباه ما رو هم ببخشید. این اون عکس استادیوم ورزشگاه معروف گوادالاخارا هستش که قبل یعنی شهر قبلی توضیحاتش رو درباره‌اش دادیم. خب اگر موافق باشی کیارش جان، بریم به سراغ آخرین شهر میزبان جام جهانی، شهری به نام مونتری. اگر موافقی داستان اونو بشنویم از دهن شما، بفرمایید. مونتری شهری که انگار روی غرور ساخته شده، غرور کار کردن، ساختن، برنده شدن و قوی بودن. برخلاف خیلی از تصویرهایی که دنیا از مکزیک داره، برخلاف خیلی از تصورهایی که دنیا از مکزیک داره، شهرهای استعماری، ساحل، موسیقی و فضای آرامتر جنوبی، مونتری حس دیگه‌ای داره. اینجا همه چیز سخت‌تر، صنعتی‌تر و جدی‌تر به نظر میرسه. وقتی وارد شهر میشی خیلی زود متوجه میشی کوه‌ها فقط بخشی از منظره نیستن، هویت اون شهرن. خصوصا که تقریبا از همه جای مونتری اون کوههای سر به فلک کشیده دیده میشن، انگار همیشه بالای شهر ایستاده و مراقب اون شهرن. شاید برای همین شاید برای همین کوهها باعث شدن مونتری شخصیت متفاوتی پیدا کنه. این شهر نرم و آروم نیست، ریتمش سنگین نیست. اینجا ریتمش سنگین تر از چیزیه که بشه حتی اسمش رو ریتم گذاشت. اینجا شهریه که سالها با صنعت، کارخانه، تجارت و رقابت رشد کرده. مردمی که صبح بسیار زود بیدار میشوند، کار میکنند و اقتصادی قدرتمند را به وجود آورده‌اند و به شهرشان نوعی غرور ملی بخشیده‌اند. غرور ملی از نوع شهر خودشان، غروری که بسیار خاصه. اما زیر تمام این فضای صنعتی، چیزی که شهر رو واقعا زنده نگه داشته بعد از این همه خستگی و کار، تنها چیز فوتبال بوده. در مونتری فوتبال فقط مهم نیست، تقریبا بخشی از هویت شخصی تک تک آدم‌هاییه که بیشتر از هر کسی توی مکزیک کار میکنن. رقابت در میان باشگاه‌های این شهر فقط یک دربی فوتبالی نیست، چیزیه که وارد خونواده‌ها، خیابون‌ها، محل کار و زندگی روزمره مردم شده و بخشی از هویتشون شده که طرفدار کدوم یکی از تیم‌های اون شهر باشن و مثل شناسنامه جلوی اسمشون ثبت میشه که طرفدار این طرفن یا طرفدار اون طرفن و این هویت میتونه اونها رو حتی از خونوادهشون جدا کنه، چون فوتبال براشون از خونواده هم مهمتره. تنها چیزی که میتونه با فوتبال توی این شهر رقابت کنه کار کردنه، چیزی که اونها بهش عادت دارن و تونستن چیزی متفاوت از مکزیکی که در ذهن مردم دنیا هست برای خودشون بسازن.
روزهای مسابقه شهر حال و هوای عجیبی پیدا میکنه. پیراهن‌ها همه جا دیده میشن که با شماره ها و اسم های افراد پوشیده شدن، ولی اونها بازیکنهای توی زمین نیستن، بلکه افراد اسم خودشون رو روی پیراهن‌ها می‌نویسن برای اینکه مشخص کنن چقدر تیمشون بزرگه و همه خودشون رو جزو اون تیم میدونن. خیلی هاشون با همون پیراهن‌ها حتی در مراسم خاکسپاری دفن شده‌اند. و حالا جام جهانی 2026 قراره وارد همین شهر بشه، شهری که شاید کمتر از مکزیکو سیتی دربارش حرف زده میشه، اما وقتی پای فوتبال وسط باشه یکی از جدیترین و پرشورترین شهرهای کل دنیا محسوب میشه. و شاید جالبترین بخش ماجرا همین تضادی باشه که یه شهر صنعتی سخت و مدرن که قلبش داره با فوتبال میتپه، وقتی هوادارهای کشورهای مختلف وارد این شهر بشن احتمالا خیلی زود این حس رو درک میکنن، اینکه اینجا مردمش فوتبال رو برای سرگرمی نمیخوان، فوتبال رو احساس میکنن و براشون جنبه حیثیتی داره، براشون مثل قسمتی از خانواده میمونه که اگه باهاشون همراه نباشه باید بره کنار، و اگه باهاشون همراه باشه مثل کار تا ابد انجام میدن و کنار خودشون نگهش میدارن. و شاید به همین دلیل جام جهانی در این شهر فقط درباره مسابقه ها نباشه، بیشتر درباره انرژی شهریه که همیشه دوست داشته خودش رو ثابت کنه، ولی تنها وسیله نفس کشیدنش فوتبال بوده و الان بزرگترین نفسی که همیشه میشده به او دمیده بشه داره به سمتش میاد و اون بزرگترین ایونت فوتبالی دنیاه که پاشو به عجیبترین شهر فوتبالی دنیا میذاره. مرسی عزیزم. اگر منم بخوام درباره اطلاعات شهر مونتری بخوام بگم، یکی از مدرنترین و ثروتمندترین و صنعتی ترین شهرهای مکزیک محسوب میشه. این شهر در شمال مکزیک و نزدیک مرز ایالات متحده قرار دارد. جمعیت شهر حدوداً بیش از 5.3 میلیون نفر گزارش داده شده. زبان اصلیشون اسپانیاییه و واحد پولشون هم پزوی مکزیک هستش. مونتری یکی از مهمترین قلب‌های اقتصادی و صنعتی آمریکای لاتین محسوب می‌شود. آب و هواش رو بخوایم اگر دربارش صحبت کنیم، تابستان‌های بسیار گرم و خشک، زمستان‌های معتدل، بارندگی کمتر از بسیاری از شهرهای مکزیک. هوای شهر کاملا حس شمال مکزیک را دارد، گرم، آفتابی و صنعتی. درباره اقتصاد و صنعتش اگر بخوایم صحبت کنیم، مونتری مهمترین شهر صنعتی مکزیک محسوب می شود. زمینه های اصلی اقتصاد شهر صنعت و تولید، فولاد، فناوری، تجارت، بانکداری، آموزش و دانشگاه ها هستش. جغرافیا و طبیعتش اگر بخوایم یک کوچولو دربارش صحبت کنیم، یکی از معروف ترین ویژگی های مونتری کوههای عظیم اطراف شهرش است و نماد اصلی شهر محسوب می شود و تقریبا از همه جای مونتری دیده می شود. درباره فرهنگ و هویتش بخوایم اگر صحبت کنیم، مونتری نسبت به بسیاری از شهرهای مکزیک فضای مدرنتر و صنعتی تری دارد. فرهنگ شهر ترکیبی از غرور منطقه‌ای، فوتبال، تجارت، موسیقی شمال مکزیک و زندگی شهری مدرن دارد. درباره فوتبال و ورزشش هم که کیارشان کامل گفت، ولی خب منم اگر بخوام یه چیزی اضافه کنم، مونتری یکی از فوتبالی ترین شهرهای آمریکای لاتین هستش. باشگاه معروفش هم که حالا سی اف مونتری یا و یعنی دومیش هم تایگرز UANL هست. دربی مونتری یکی از احساسی ترین و شدیدترین رقابت های فوتبالی مکزیک محسوب می شود. مونتری یکی از شهرهای میزبان جام جهانی 2026 خواهد بود و
اه، بخوایم بگیم هم که تعداد بازیاش البته اینجا ننوشتیم، حالا بعدا قطعا سر شهرها توضیح میدیم که چه بازی در این شهر قراره بازی بشه. مونتریو به خاطر اقتصاد قوی، مرکز خرید مدرن، موسیقی و گوشت‌های معروف شمال مکزیکش میشناسن و طبیعت کوهستانی. اه، اگر نکته نداریم بریم سراغ استادیومش بیدرنگ. کیارش جان. استادیوم این شهر BBVA هست. BBVA شاید یکی از معدود ورزشگاه‌های جهان باشه که قبل از شروع مسابقه هم میتواند نفس آدم‌ها رو بند بیاره. دلیلش فقط خود ورزشگاه نیست، کوه‌ها هستن. همون لحظه‌ای که وارد سکوها میشوی و پشت زمین تصویر عظیم کوه‌ها رو میبینی، حس میکنی که فوتبال اینجا وسط یه قاب سینمایی داره اتفاق میفته. شاید برای همین خیلی‌ها این استادیوم را زیباترین ورزشگاه آمریکای لاتین میدونن. اما این شهر فقط درباره زیبایی نیست. این شهر یکی از جدیترین و پرشورترین فرهنگ‌های فوتبالی مکزیکو داره. اینجا فوتبال شوخی نیست. ممکنه برای شما خیلی گرون تموم بشه اگه نتونی اینو درک بکنی. رقابت‌های فوتبالی شهر، مخصوصاً بازی‌های دربی، سال‌هاست بخشی از هویت مردم شده. شب‌هایی که مسابقه دربی برگزار میشه، کل شهر تعطیل میشه و خیابون‌ها شلوغ میشه. پیراهن‌های آبی یا سفید همه جا دیده میشه و انرژی فوتبال عملاً وارد زندگی روزمره مردم میشه. ولی تعصبی که توی اون وجود داره یه چیز شاید غیر عادی باشه برای کسایی که توی اون محیط زندگی نکردن و شاید بعضی‌ها اونو خشونت افراطی بدونن و برای بعضی‌ها حتی خطرناک باشه و خطر جانی احساس کنن. این استادیوم دقیقاً وسط این احساسات ساخته شده. شاید بودن اون کوه‌ها با خشونت پشت اون ورزشگاه یه جوری نشون میده که فوتبال برای اونا چه شکلی داره دیده میشه. انگار از قصد کوه‌ها اونجا ایستادن که بگن ما با همون خشونت فوتبال رو میبینیم، ولی با همه روح و جونمون به خاطرش زندگی میکنیم و تنها دلخوشی و تنفس شهرمونه. ورزشگاهی فوق مدرن ولی با قلبی کاملا فوتبالی. برخلاف بعضی استادیوم‌های جدید که بیشتر شبیه مراکز سرگرمی شدن، اینجا هنوز مهمترین چیز خود مسابقه است. اینجا اون مسابقه در از دربی تعریف شده. سکوها نزدیک زمینن، صدای جمعیت سنگینه و وقتی هوادارا همزمان فریاد میزنن کل ورزشگاه انگار میلرزه. اما چیزی که جام جهانی 2026 رو در این ورزشگاه خاص میکنه این فضای فوتبالی نیست. اینه که حالا فوتبال جهان وارد یکی از واقعی ترین شهرهای فوتبالی مکزیک میشه که فوتبال رو جدا از تنفس شهر یک جور دربی هم میدونه. هوادارایی که از برزیل، آلمان، اروگوئه و چند کشور دیگه مشابه اونها میان وارد شهر میشن که از قبل میدونن عاشق فوتبال بودن یعنی چی، ولی شاید هواداری بقیه کشورهای دنیا رو یه جور بی‌تعصبی بدونن، چون برای اونا هواداری تعریف دیگه‌ای داره. و شاید یکی از تصویرهای ماندگار جام جهانی همینجا خلق بشه. فوتبال جهانی زیر سایه کوههای مونتری داخل ورزشگاهی که انگار برای شبهای بزرگ فوتبال ساخته شده و تعصب فوتبالی و برای همیشه فریاد میزنه، جوری که اونو با خودشون زیر خاک میبرن. مرسی ازت، مرسی از این اطلاعات دقیقت. اطلاعات ورزشگاه BBVA اگر بخوام براتون بگم در شهر مونتری،
یکی از مدرن‌ترین و زیباترین ورزشگاه‌های آمریکای لاتین محسوب می‌شود. این ورزشگاه در سال 2015 افتتاح شد و خانه یکی از قدرتمندترین باشگاه‌های فوتبال مکزیک است. هزینه ساخت حدوداً 200 میلیون دلار هستش و ظرفیت این ورزشگاه چیزی نزدیک به 53 هزار نفر گنجایش دارد. تیم اصلی این شهرم CF مونتری هستش. یکی از معروفترین ویژگی های استادیوم BBVA منظره فوق‌العاده آن از پشت ورزشگاه کوه مشهور آن شهر قرار دارد و باعث شده که این استادیوم یکی از سینمایی ترین چشماندازهای فوتبالی جهان را داشته باشد. طراحی مدرن ورزشگاه، نورپردازی پیشرفته و نزدیکی سکوها به زمین فضای مسابقه را بسیار پرتنش و پر از انرژی می کند. این ورزشگاه یکی از میزبانان جام جهانی 2026 خواهد بود و مسابقات مهمی در آن برگزار خواهد شد که اگر اشتباه نکنیم حدود 5 تا بازی در این ورزشگاه هم قرار برگزار بشه و مونتری در آخر هم مونتری یکی از صنعتی ترین و ثروتمندترین شهرهای مکزیک محسوب می شود، اما همزمان یکی از عمیق ترین فرهنگ های فوتبالی کشور را هم دارد. فکر کنم تموم شد. آخرین شهرمون بود. کیارش جان درست میگم دیگه؟ بله سامان جان تموم شد. در مورد این دو تا کشورم حالا موقع معرفیشون صحبت میکنیم، ولی خب حالا به عنوان میزبان خب دو تا کشور کاملا متفاوتن با هم دیگه. کانادا و یعنی مکزیکو داری میگی دیگه، درسته؟ دقیقا کانادا و مکزیک، یعنی کانادا کشوریه که مهاجرا ساختنش و از تمام فرهنگ ها و ملیت ها اونجا دارن زندگی میکنن و اون فوتبال رو اونا با خودشون آوردن اونجا، چون توی خود کانادا فوتبال جایی نداشته و برای همین فرهنگ فوتبالیشون یه چیزیه که از هزاران نوع فرهنگ فوتبالی به وجود اومده و ترکیب اوناه. ولی مکزیک یه چیز خیلی خیلی متفاوته، جدا از اینکه خود کشورشون و مردمانشون جزو تمدن‌های قدیمی بشرن و تونستن خودشون رو همون جوری نگه دارن تا حدودی، ولی یکی از چیزایی که دارن اینه که اون با فوتبال زندگی کردن توی مکزیک، اگه بخوایم یه مشابه توی دنیا براش بگیم، یه چیزی مثل برزیله، ولی توی مکزیک اون نوعش خیلی فرق میکنه. میدونی اگه بخوایم توی دو کلمه خلاصه بکنیم اینه که برزیلیا شاید شاعرانه فوتبال رو دوست دارن، ولی مکزیکیا متعصبانه فوتبال رو دوست دارن و با فوتبال واقعا زندگی میکنن و یه چیزیه که خیلی کمتر بهش پرداخته میشه، به خاطر اینکه مکزیک توی قاره قرار داره که توی هیچ کدوم کشور غیر خودش فوتبال ورزش اول نیست. برای همین زیاد در مورد مکزیک گفته نمیشه که چقدر فوتبال توی مکزیک نقش حیاتی برای مردمش داره و دیدی که حالا توی این سه تا شهری که گفتیم اون اتفاقایی که توی اون ورزشگاه میفته قبل از شروع مسابقه، شما حساب کن 49 هزار نفر دعا میخونن برای تیمشون که میخواد بازی رو شروع کنه، یا چون اونجا خیلی شهر مذهبیه. از اون طرف حالا در مورد این شهر آخری که الان صحبت کردیم مونتری، این دربیشونو که دیگه متوجه شدید اصلا به چه صورته. مکزیکو سیتی هم که خب یه کلان شهر به اون بزرگی، اون سابقه‌ای که توی فوتبال داره، این یه تیکه مکزیک با اون دوتا میزبان دیگه توی این موردا خیلی متفاوته. ولی خب دیگه مجموعه این سه تا میزبان این بازی ها رو برگزار میکنن، هرچند که حدود 80 و چند درصد بازی ها توی امریکا برگزار میشه و اون دوتا میزبان تقریبا بعد از دوره گروهی دیگه کم رنگ میشن و کامل میرن کنار بعد از یک 16 مرحله 16 این دوره اولین جام جهانیه که داریم، چون هیچ وقت 32 تیم به دوره حذفی نمیرفتن.
الان 32 تیم میرن دور حذفی و خب یکی از چیزهایی که میتونه این بازی هم خیلی قشنگ کنه همینه دیگه، چون اون دور حذفی خیلی هیجانی میشه. شما حساب کن 16 تا بازی دور حذفی اضافه میشه به این دوره جام جهانی. یعنی شما دوره های جام جهانی قبلی کل حذفی ها 16 تا بازی بود، الان کل حذفی ها 16 تا دیگه هم بهش اضافه شده و قطعا هیجان توی این جام جهانی خیلی بیشتر میشه. باد موافقم و اصلا گفتم من یه کسی بودم که اوایل یه ذره گیر بودم روی این موضوع که چرا 48 تیم، الان مثلا فلان تیم بیسار تیم اصلا یه دفعه بکنن 72 تا تیم، مثال میگم و دیگه انتخابی هم نذارن و فلان و اینا. ولی خب از دیدگاه های دیگه که نگاهش کردیم واقعا راست گفتی. بعضی از چیزهایی که با هم صحبت میکردیم این که هر که هر دوره ای از جام جهانی یک کشوری میاد سورپرایز میکنه همه رو و قطعا این جام جهانی هم پر از سورپرایز هست. کشورهایی که شاید توقعشو نداشته باشیم صعود کنن، کشورهایی که توقعشو نداشته باشیم شاید تو مرحله گروهی حذف بشن. همین فوتبال جذاب کلا. و درباره این دوتا کشورم اگر بخوایم صحبت کنیم، فقط نکته جالبی که واسه من بود شخصا، یکی از نکتهایی که خیلی نظرمو جلب کرد ورزشگاه تورنتو بود که اگر اشتباه نکنم کمترین جمعیت رو داره، یعنی ظرفیت رو داره توی میزبان ها و یکی از قشنگترین ورزشگاه ها هم فکر کنم آخرین ورزشگاه ما معرفی کردیم. این طبیعتش هم جو وحشتناکی که داره. نمیدونم حالا بازی مکزیک هم خودش اینجا هستش توی این استادیوم یا نه. اگر اطلاع داری بدید، چون اینجور استادیوم ها اگر میزبان هم توش بازی داشته باشه واقعا ترسناکه واسه تیم حریف و شرایط خیلی سخت میکنه قطعا واسه شون. در دقیقا. کل ببخشید. مکزیک توی این ورزشگاه هم بازی میکنه، ولی حالا کدوم بازیشه دقیق نمیدونم، ولی میدونم توی این ورزشگاه هم بازی داره. و بازی یه چیزم میخواستم بگم، حالا بگو بگو ببخشید عزیزم، میونه نه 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 بگو کلامه، عزیزم. این بود که بازی افتتاحیه توی مکزیکو سیتی برگزار میشه و اه، اون بازی افتتاحیه خب به خاطر اون صحبتیه که کردیم، به خاطر اون تاریخی که پشت این ورزشگاهه و احترامی که به اسطوره های فوتبالی که توی اون ورزشگاه جام گرفتن و یه جوری اون موزه فوتبال جهان اون ورزشگاه، و برای همین افتتاحیه رو به اون ورزشگاه دادن که با اون شروع بشه. چون خیلی ورزشگاه مهمیه، میگم بازی های خیلی خیلی مهمی توش برگزار شده و میگم باز هم میگم یا از خوششانسیشون بوده، چون دقیقا شما باید میزبان جایی باشی که پله توش قهرمان میشه، ژول ریمه برای همیشه تموم میشه، مارادونا بازی انگلیس گل دست خدا رو میزنه دوباره توی فینال، اون فینال دراماتیک آلمان آرژانتین توش اتفاق میفته و مارادونا جامو بالا میبره. و خیلی عجیبه که همیشه توی این ورزشگاه انگار از قبل نوشتن که باید یه سری صحنه‌های خارق‌العاده ثبت بشه. برای به احترام این چیزهایی که توی این ورزشگاه اتفاق افتاده میزبانی افتتاحیه رو به اون دادن. ولی جدا از اون هر دو تا کشور دیگه اولین بازی که توی کشورشون برگزار میشه یه مراسم افتتاحیه انجام میدن برای خودشون. ولی اصلی ترین افتتاحیه توی شهر مکزیکو سیتی هستش، درسته؟ آره دیگه اون افتتاحیه رسمیه، چون رسمی خود اولین فیفا. بازی برگزار میشه. نه توی هر سه تاشون مراسماشون به یه اندازه کامله، ولی خب وقتی اولین بازی برگزار شد دیگه اونا فقط برای کشور خودشون، برای اینکه دقیقا. توی اون کشور داره افتتاح میشه دارن افتتاحیه برگزار میکنن. یکی از چیزایی هم که من همیشه سوال بود برام، میگفتم اگر مکزیک قارش میومد مثلا جزء آمریکای جنوبی بود چقدر بد میشد. یعنی امکان داشت از دستش بدیم همچین طرفدارایی و همچین عاشقان فوتبالی و چون وضعیت آمریکای جنوبی یه جوری اصلا عجیب غریبیه. کلی تیم هستش اونجا که دیوانه وار
فوتبال رو به قول تو زندگی میکنن، دوست ندارن، زندگی میکنن. و الان میگم خوبه که اتفاقا قارش توی آمریکا شمالی و فکر کنم تمامی جام جهانی هم بوده اگر اشتباه نکنم. تمامی جام جهانی ها نبوده، اکثرا ولی بوده. یکی از آره. آره ولی یکی از پر تکرارترین کشورهای دنیا مکزیک بوده دیگه. خیلی دور است که پشت سر هم بوده، چون تقریبا رقیب نداشته جلوش و همیشه به راحتی اومده جام جهانی. خب اگر نکته دیگه نداریم ویدیو رو به پایان برسونیم و من فقط لازم به ذکر یک بار دیگه ازتون خواهش کنم که این ویدیو رو وقتی که دارید نگاه میکنید فرداش میشه یک شنبه و ما رأس ساعت 9 شب به وقت ایران اولین لایومون رو قراره بذاریم و توی لایومون قراره هر لایو به دو تا کشور از کشورهایی که راه پیدا کردن به جام جهانی بپردازیم و کلی اطلاعات خفن قراره دربارهشون بگیم که شاید هیچ جای دیگه نشنیده باشید. امیدوارم که حضور پیدا کنید توی اون لایف. قبل از هر چیزی این دکمه سابسکرایب رو بزنید. اگر چنل ها رو سابسکرایب ندارید حتما انرژی به ما بدید، اون سابسکرایب رو بزن، زنگوله رو هم بذار رو حالت آل لطفا و لایک و کامنت هم ما رو از لطف خودتون دریغ نکنید. من باهاتون خدافزی میکنم تا ویدیوی بعدی. فعلا خدافز. کیارش شما مایک در اختیار شما که خدافزی کنید. ممنون، خوشحال شدم منم در خدمت شما و دوستان بودیم و خیلی لذت بردم. حتما دوباره کنار هم خواهیم بود. سامان و کیارش با شما صحبت میکردن و اینجا سامان شو و کیامدیا بود.